8 کندل 5 دقیقه در اونس جهانی طلا در سود. سیگنال طلایی 3 مهر 1404 یکی از بزرگترین سیگنال های گروه تلگرامی ما بوده. به همین دلیل میخوام کاملا امروز براتون توضیح بدم روند سیگنال دادن استراتژی دیار پلاس و دلیل این که استراتژی دیار پلاس بسیار درست و ناحیه ورود و ناحیه خروج دقیق برای ما مشخص میکنه را میخوام کامل براتون امروز در این ویدیو توضیح بدم و کاملا بگم چطوری میتونید شما هم از این سیگنال ها استفاده بکنید. به همین دلیل با هم دیگه میریم روی چارت نگاه میکنیم. ما یک معامله امروز داشتیم در ناحیه 3742 دلار در روی اونس جهانی طلا. در روی تایم فریم 5 دقیقه هستیم که در گروه تلگرامی ما این سیگنال را کاملا در ساعت مشخص اعلام کردیم. ارسال پیام 11 و 10 دقیقه و ساعت ویدیو هم ساعت 11 و 43 دقیقه. 10 و 43 دقیقه کاملا نقطه ورود نقطه خروج کاملا مشخص. ناحیه ورود 3742، ناحیه خروج استاپ 3738 و تی پی 3749 که همونطوری نگاه میکنید در گروه تلگرامی ما تی پی 2 لمس شد و از استراتژی دیار پلاس و بلافاصله برای کسایی که داخل گروه با ما همکاری داشتن ریسک فری انجام شد و در تی پی 2 بخش بزرگی از معامله اومدن بیرون. خود بنده در حساب 100,000 تایی که با هم دیگه در لایف ترید ها بردیم جلو. لایف ترید هایی که کاملا نگاه بکنید وین ریت 100 5 معامله 14 معامله 28 معامله 45 معامله و 35 معامله. وین ریت 100 کاملا بر روی اونس جهانی طلا، بیت کوین و داو جونز که بهتون قول داده بودم که مختص فارکس و کریپتو استراتژی دیار پلاس. این صفحه رسمی بروکر بنده در روی گوشی 157 دقیقه همون خرید و مقدار سودی که انجام شد 13188 دلار، 1,300,000,000 در 20 دقیقه. و بعد از اینکه ما اومدیم بیرون دوستان خیلی ها بیرون نیومدن، براشون کاملا راهنمایی کردیم و به تی پی 3 رسید و الان بازار را ساعت 1:19 دقیقه بعد ظهر نگاه بکنید. استاپی که ما مشخص کرده بودیم 3738 به هیچ عنوان دیده نشد. ناحیه ورود درجه 1، استاپ درجه 1. کسایی که واقعا ارزش این استراتژی ها بخوان بدونن میدونن و میدونن که این سیگنال بسیار سیگنال درجه 1. شما نگاه بکنید در این ناحیه و اگر برآورد داشته باشین با هم دیگه متوجه خواهید شد که این استراتژی فوق‌العاده و قابل قبولیه. و به همین دلیل بنده به خاطر اینکه کاملا شما متوجه بشین ویدیوی کامل حرکت‌های کندل در بروکر بنده را در صفحه گوشی کاملا ضبط کردم و کاملا پخش خواهد شد و نگاه بکنید که این استراتژی فوق‌العاده استراتژی کاربردی و اصولیه. و اگر کسی واقعا مد نظرش هست که دیگه استرس ترید را نکشه و ترید بدون استرس را شروع بکنه، حتما در گروه تلگرامی ما عضو بشه و بنده و تیم در خدمتتون هستیم و هم آموزش خصوصی استراتژی دیار پلاس داریم، هم سیگنال های 1 ماهه، 3 ماهه، 6 ماهه و 12 ماهه. بستگی به اکانتتون داره و ببینیم که کاملا چقدر در ضرر هست و تمام مدیریت حساب شما از زمان شروع همکاری تا زمانی که شما برآورد داشته باشین 1 ماه تا 1 سال کاملا به بنده، به وظیفه بنده و تیم بنده است و قاعدتا تمام محاسبات حساب شما که چه مقدار حج بیاین داخل چه مقدار حج برید بیرون کاملا برای بنده کاملا تعریف شده که وظیفه بنده است و انجام وظیفه خواهیم کرد. آموزش خصوصی استراتژی دیار پلاس هم حدودا 3 ماه طول میکشه. درسته 4 سال طول کشیده نوشتنش و حدود 3 ماه طول میکشه یاد گرفتنش. 30 جلسه آنلاین داره و به تعداد جلسات حضوری هم اگر مد نظر شما باشه در تمام نقاط کشور بنده و تیم انجام وظیفه خواهیم کرد. و این میشه خروجی استراتژی دیار پلاس، ناحیه ورودی که دقیق و اصولی در 3 مهر ماه 1404. نوش جون چشماتون و بنده و تیم موظف هستیم که از این
سیگنال ها در گروه تلگرامی که شما میان عضو میشین، بعد از شروع همکاری اینجا شما درخواست میکنید که آموزش خصوصی میخوای، سیگنال میخوای، چی میخوای کاملا، و بعد هماهنگی و همکاری که انجام شد دعوت میشیم به گروه اصلی که داخلش سیگنال هست و آموزش خصوصی ها هم مرتب 4 جلسه اول رو ارسال میکنیم، دیدین با هم دیگه خرید میزنیم و 5 جلسه تا 9 جلسه رو براتون ارسال خواهیم کرد. میبینید باز با هم خرید میزنیم. میخوام اینو بگم که شما در 30 جلسه آموزش خصوصی استراتژی دیار پلاس که نگاه میکنید، کاملا همزمان در چند جلسه مختص که استراتژی دیار پلاس رو به صورت حرفه‌ای آموزش دیدیم با هم دیگه خرید میزنید. روز 30 شما یک استراتژی به نام استراتژی دیار پلاس دارین که هم روی فارکس و هم روی کریپتو جواب میده و روز 30 قطعاً به قطع یقین یک استراتژی هم برای خودتون شخصی سازی شده داریم. یعنی ما از جلسه 20 تا 25 سبک استراتژی سازی را به شما آموزش خواهیم داد و اون دیگه به شما بستگی داره که هر چقدر بشینی پای چارت و از اون 5 جلسه 6 جلسه حرفه‌ای کندل شناسی استفاده بکنید. ناحیه ورود درجه 1 3742 دوست گل من، استاپ اصلا دیده نشده. از ساعت 10:45 از شروع باز شدن سشن لندن تا به همین لحظه هر کسی که با این سیگنال وارد شد در سوده. چند کندل میشه؟ نزدیک به 30 کندل 5 دقیقه در اونس جهانی طلا برای هر استراتژی قفل این معامله. و بنده و تیم در خدمت شما هستیم. موفق و پیروز و سربلند